بچه ها خیلی خوش اومدیم به کانال ما. آنایتا هستم به همراه فرزاد. بریم سراغ ترک تو حلقم از شاهین نجف. تو حلقم و شاهین نجفی. شاهین نجفی تو حلقم، یعنی اینقدر آهنگای خوب تو حلقم. خیلی خوش اومدید بچه ها. ما شاهین زیاد میریم، خیلی ها میگن که اسم کانالتو عوض کنید بزنید شاهین ریاکشن. شاهین ریاکشن البته اینو در مورد همه میگن. یه تایمی که سورنا میرفتیم گفتم سورنا بزنید، گفتم بزنید ملتفر، گفتم بزنید تتر. ما اسم کانالمون رو میذاریم مدرس که به همه بپردازیم، به همه بپردازیم. و دو سه روزم که، یعنی یه دو روزم که میشه نمیریم دیگه، فامیل کم تحمل هم. آره کم تحمل هم. و اما این لیریک مال خود شاهین نیستش، اینجا نوشته که لیریک هم مجید کاظمی که روی چیز نوشته، روی کاور هم نوشته. آه تو شاید هم برعکسه، اسمو بالا زده ها، شاهین نجفی لیریک و فلا، اینم ارنجمنت مجید کاظمی. آره. شاید هم برعکس نوشته. کاور کلاج عجیب غریبیه. آره. مغزی که مغز چش یه کلاج دیگه، خیلی خفنه. بریم ببینیم چه کرده. قبلش یه توضیح بدم، آها، راجع به یه موضوع خواهم بگم که تو دلمه و نه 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 و اتفاقا چون طرفدارای شاهین احتمالا خیلیشون راک بازن، میگن که چند شب پیش که دیدم جیمز هتفیلد اون صحبت رو کرد تو کنسرتش، اول پشمام ریخ و فکر کردم که اشکم در اومد دیدی، و فکر کردم که قراره که فعالیت نکنه، ولی خوشبختانه اینطور نبود. نمیدونم کدومتون دیدین تیکاش تو یوتیوب، تو اینستاگرام، همه جا پخشه، تو فیسبوک. خدا شکر پاپا جیمز بخیال نمیشه، خدا رو شکر. بیشتر داشت صحبت میکرد که وقتی الکل رو ترک کرده چجوری کمکش کردن، و یه تیکه خیلی احساسی داشت که کرک و لارس و بقیه بچه ها اومدن بغلش کردن و گفتن که حتی تو اگه زمینم بخوره تو موقع اجرا ما بلنده من خودم هستم. اینه که پشمام ریخ و امروز هم متالیکا پوشیدم و تصمیم گرفتم من متالیکا نپوشتم، تو استیپنات پوشیدم. ولی تصمیم گرفتیم همون موقعی که یه ویدیو، یعنی شروع کنیم یه ویدیو اینجوری بسازیم، و یه ویدیو قراره که آره یه ویدیو اسپشیال هر از گاهی می‌خوام مثلا تصمیم گرفتیم که هر از گاهی در مورد حالا آرتیستای آیدل، یعنی آیدلای که ما داریم، آیدلای که داریم، یه ویدیو کلی بسازیم، حالا نمایش بحث کنیم. آره نکته جالب اینه که این ویدیو که خواهیم ساخت کلی عکس و فیلم داریم از جوانیای من، و آنایتا هم امران بوده، آنایتا همیشه جوان بوده، که کنسرت متالیکا رفته بودیم، به زودی خواهیم ساخت. گفتم اینو بگم که یکم دلم باز بشه. حالا از این کنسرت ها میذاریم، حالا از به یتیکاش باشه. شاهین نجفی هم 100,000 تایی شده یوتیوبش، بهش تبریک میگیم. و اینجا دارم میدم که خدا رو شکر 100,000 تا دیگه به حق، 100,000 تا شده دیگه، خیلی حق. آره دیگه وقت بچه رو نگیریم. آره. و بریم تو حلقم از شاهین نجفی. بریم آقا، بریم آقا تو حلقم که همین دانیه این چی دیگه. بریم دیگه، این دیگه کلام چی گوه میدونم که مود خوب و بوی اود و دود و دیویدیه اودی علنت تو حلقم. دیویدی بودی حالا تو حلقه. موزیک ملو لب جال پوست هول سینه یه سیلی کنید تو حلقم. آه گرفتم کاورو کلاش، هر تیکتو یه جوری ساختن، چسبوندن همه رو به هم، یعنی اینه دهونت نمیخوره، نمیخوره. نه این فاز روشن فکری که اود و دود و وودی آلن و فلان. وودی آلن خیلی خوبه، وودی آلن چشمه، چشمه، کارگردان های واقعا آرت کار میکنه، چشمه اصلا. و این نه به این فازت، نه به مثلا سینه عمل کرده تو فلان، لب تزریق کرده، لب جلو فکرم منظور شبیه لب تزریقی تو. آخه دیدی بعضی ها بچه شون به دنیا میاد اصلا شبیه پدر مادر نیستی. یه دیدی ویدیو چیز آمده بیرون، انیمیشن فانی بود اینجور. حالا منظورم که این پس کلاژ واسه همینه، هر تیکت شبیه یکی خودت نیستی. بعد چه موده این باله، چه پای باله، کم راک دوره دیگه. لب جلو پوست هول سینه یه سیلی کنید تو حلقم. صدای بیس بودیه. تو شب و شام و رب دو شام رو شعر شام رو شراب و جامد تو حلقم. اینگاه داری چند تا آدم مختلف رو توصیف میکنم. سوشی و گوشی و موشی عروسه که تو ماشینی که توشی تو حلقم.
شدیه به تو اینو نقاشید با بهنو رقص مدرنو را رفتن مثل یه فشنو اون لحجی خارجی و کتابای نخونده اون دلی و ما میگفتن تو حلم دادی و مامی گفتن تو حلقم چقدر خوب بود چقدر بایی با حال داره چقدر موزیکش دوست دارم موزیکو ببین چقدر موزیکش دوست دارم خیلی خفنه قشنگ داره این شخصیت هایی که فیکن همه جا خودشون میبینیم از هر چی یه چیزی کپی برداری کردن و خیلی فیکن و چقدر کاور خودش رو آره. این هم میشدونم من اضافه کنم اینجا نمیدونم شاید تو این شعر بهش میپرزه نه اون عرق خوری تو اون یه ماه تو سر خودت برای حسین و حسن زدنت هم تو حلقم یعنی اون یه ماه که یهو مسلمان میشی تو حلقم آوای نخونده اون دلی و ما میگفتنت تو حلقم اون سفر خارج رفتنت تو حلقم اون پایین شهر رو ندیدنت تو حلقم رو همه چی چشم بستنه تو حلم از رفاقتت با همه آدم آقا موزیک یه جوریه خیلی خفنه یه جوری سینماتیکه همه بخواستم بگم خیلی سینماتیکه آره دقیقا خیلی سینماتیکه ابرقهرمانی یه جوری اصلا خیلی خفنه خیلی باحاله خیلی یه فیلم های ابرقهرمانی فیک چیز می هالیوود میفتی آره اصلا قصد اینه گوشت به نظرم و چقدر هوشمندانه همه چی اگزاجره میکنن اگزاجره. تو فیلم هاشو دقیقا یاد اون فیلم ها چقدر و چقدر هوشمندانه این کار کرده از رفاقتت با همه آدم معروف ها از اکسات دوبه مالزی با کوکتل و مایو از بطری بازی روشن فکری و سویچ پارتی از شعر سپید ناشی از بطری بازی روشن فکری سویچ پارتی میدونی چیه که خیلی چیز خیتیه و حالا این بده آقا آره نیستم آقا سویچ پارتی که خیلی چیز گویه که آخه بطری بازی هم همونه دیگه اونه دیگه یک آره. چیزی نتیجهش ببخشی همسایی ما در خیلی محکم میکنه من اصاب نداره آره اصاب نداره مایو از بطری بازی روشن فکری و سویچ پارتی از شعر سپید ناشی از اسید و الستی از چندشت از آغازی و جمع شعر سپید ناشی از اسید و الستی یعنی اون نشگی یه چیزی شعر... یه چیزی می نویسی و شعر... یه زرزری می کنی شعر سپید و... معنیش بکنم شعر نوه مثلا آره علکی آخه آه. یه سری ها جدیدن شعر می نویسن به اسم شعر نو اسم شعر می زن اصلا هیچی به شعر هیچ اصول شعر رو رایت نکرد ادا اینم به هم فکر دقیقا داره ادا بازی رو میزنه و هم عقیدم شدید تی از شعر سپید ناشی از اسید و الستی از چندشت از آغاسی و جوابی ساری از حس گرفتن سکین با صدای پاورتی از پیانای خاک خوردت توی خون از کتار آویزون توی آشپز خون از کلاس مدیتیشن و لاس خشق تو یوگا از انزجار دست شاین و شعر بگامگا از انزجارت از شاهین و شعر بگامگا بگامگا که خیلی خوبه بریم گوش کردیم بگامگا رو رفتیم یکتشو چه رفتیم؟ نرفتیم بگامگا رو پس من شنیدم آهنگشو اون تیکه که میگه آخ چه بگامگاهه من تو چیز دیدم تو اینستا تو این چیزایی که میسازن دیدم نه من نشد ولی چقدر باحال میگه اینجا رو ببینیم فرزاد میگه از چندشت از آغاسی و جوادی اصلاحی حس گرفتن سگیت با صدای پاوروتی What the fuck گیتار آویزون کردی تو آشپزخونه بعد پیانو خریدی همه پول پیانو دادی بلدی سوش بذاری گوشه خونه داره خاک میخواد چقدر آدم های اینجوری من دیدم من چقدر دیدم چقدر لایو قشنگ چیزی که داره به برنامه میگه دقیقا این لیرکی داره فکت داره میگه شاهین بچه دقیق فکته این روزا اردت توی خون از کتار آویزون توی آشپز خون از کلاس مدیتیشن و لاس خشق توی یوگو از انزجار از شاین و شعر بگامگا از درم کجید به گیلک و ترک و کردستانی تو یکی ایرانی هستی بقی شهرستانی تو بیفست رو خواهی من کل پاچه لب گرفتن تو بوسه واسه من همون ماچه چقدر اینجا شو دوست داشتم این یه بیتش رو خیلی دوست داشتم از دهنکجید به گیلک و ترک و کردستانی تو یه ایرانی هستی این خیلی بده واقعا احمقانه ترین چیزی انقدر بدم میاد از این آدم هایی که این دیدگاه رو دارن واقعا.
و متاسفانه حالا اینو این وسط بگم، ما ترک خانوادگی رو که رفتیم که واقعا من کیف کردم، واقعا از پوشش ها، گویش ها، از واقعا از اون ویدیویی که بالاخره یه بناهای تاریخی تو هر کدوم از این خطه ها بودش نشون، واقعا از ته دلم لذت بردم. خب بعضی اومدن گفته بودن که آی شما ادا درآوردی فلان، واقعا این نیست آقا. ایران فقط یه دونه تهران یا یه دونه اصفهان یا یه دونه مشهد نی، ایران همه ایناست. تا زمانی که اینو درک نکنیم نمیتونیم قدرتمند باشیم، نمیتونیم اتفاقا یک ملت باشیم. اصلا اتفاقا من تو اتفاقا راجع به این موضوع اصلا عده در نمیاری و یکی اصلا شدیدن من دوستم اصلا از پلنهای ما اینه، بس بگم اصلا یکی از پلنهای ما اینه که میخواییم بریم ایران، حالا خودی بگو. آره میایم ایران و تو هر شهری میخواییم که یه ویدیو بسازیم و حتما از شما کمک و این به خاطر علاقه مونه و واقعا یک ایرانی وقتی به ایرانی بودنش قراره افتخار کنه، به اون خاک و ریشش افتخار کنه، به اتفاقا خیلی لذت بخشه که این همه گویش، این همه پوشش، این همه سنت، غذا، فرهنگ متفاوت تو یک کشوره و این قشنگه به نظر. من قاطی خلقیم که فقیر آز و پاس، من صدای دهات همین خودش بازم کلاس، من قاطی خلقیم که فقیر آز و پاس، من صدای دهات همین خودش بازم کلاس، صدای من صدا نیست این سور استفراغه. من خودم صدای دهاتم، اصلا همینه. آره اصلا همین باشه، اصلا کلاسه، همین کلاسه، همین اصل کلاسه. خودش واسم کلاسه، صدای من صدا نیست این سور استفراغه، نه مرسی نه ناله غم غربت فاند. یه آخرشو میگه صدای من صدا نیست این سور استفراغه. سور استفراغه یعنی چی؟ یعنی انقدر چیزهایی میبینه توی این همین اجتماع. منظور کلا فکر کنم از محتوای کارهای خودش داره میگه. خب میگه صدای من صدا نیست سور استفراغ، یعنی من انقدر بدی و پلیدی و چیزهای زشت و حالا چه سیاسی چه اجتماعی هرچی میبینم، این صدایی که میگم دارم اینا رو بالا میارم، این در حقیقت زجه هامو. بعد بعدیش میگه چی؟ میگه نه مرسی است نه ناله است، غم غربت باغه. غم غربت باغ یعنی اگه ایران رو یک باغی در نظر بگیریم، غم این تنهایی بودنشه، غم غربتشه که تک افتاده یه گوشه انگار غریبه. اینو داره میگه. تو کوری نمیبینی چقدر سنگین این بار، یه روزی کمی یارم میگم خدا نگهدار. تو کوری نمیبینی چقدر سنگین این بار، یه روزی کمی یارم میگم خدا نگهدار، میگم آخرش اصلا چه یهو چه کلن آهنگ عوض شد، ملودیک شد، یعنی گام صدا عوض شد، جمع‌بندی کرد با سوز دوباره، خیلی خوب بود. و میگه که تو کوری نمیبینی، چی رو نمیبینی؟ همون چیزایی که باعث شده صدام بشه سور استفراغ، همون چیزایی که من با صدام برمیگم، همونی که من ناله نمی کنم، من غم غربت این باغ، این غربت رو تو نمیبینی، این غم رو تو نمیبینی. خب و چقدر سنگینه این بار برای کی سنگینه؟ خودشو داره میگه. چرا سنگینه؟ چون یک وظیفه انگار به دوش خودش میدونه، انگار یک وظیفه احساس میکنه بهش واگذار شده که چی؟ که بیاد این قمر رو فریاد بزن. و میگه یه روزی کم میارم. کم آوردنش بابت چی؟ یا به خاطر اینکه انقدر این غم حجمش تحملش واسش زیاده، یا اینکه هر کاری میکنه این صدای نمیرسه، این آدم ها چشم گوششون باز نمیشه و یه روزی مجرم شکمه و ایشالله اون روز نرسه، ایشالله که اون قمه به این بره، یعنی همینجوری شاهین بخونه تا اون روزی که دیگه این قمه نباشه. امیدواریم برای فردای بهتر در ایران و امیدوارم که آدم های فکر کمتر بشن دیگه، کلاس نداره فکر بودن، ولی خب عقیده ها متفاوته دیگه. بچه ها تقدیم شما، خیلی لذت بردن. خیلی دلم گرفت. موسیقیش عالی بود بازم شد. آخه میدونی وقتی تو درد رو میشنوی نمیتونی بهش
بی‌اعتنا باشی دیگه. و چقدر قشنگ از کجا به کجا رسون شعرو، یعنی شروع کرد از آدم های فیکی، که اول فان بود فیک، یعنی آدم فیکی که تصورش به جای این که توی چیزای واقعی باشه که داره میگه آخرش تو این حل کردن این موزلات باشه، همش داره ظاهر رو یتی که از عقب یتی که عشق، و حتی به ایرانی بودن خودش افتخار نمیکنه، خودش به خودش توهین میکنه، به گویشای مختلفان توهین میکنه، و تش میگه که با دیدن این آدمهای حالا کوتفیک که حالا یه بخشی هست یه درصدی هست بچا کلیاتو نمیگه شاهینا، اون درصده خب میگه آدم کم میاره دیگه. دقیقاً. و این آخرش خود حقیقتی رو گفت که خب آدم ناراحت میشه. خیلی هم عالی بچه ها، تقدیم شما، امیدوارم که لذت برده باشین فامیل عزیز، و بازم در خدمت خواهیم بود با کارهای دیگه از شاهین نجفی. اگر تازه با من آنها آشنا شدید یا ما رو ساب ندارید، از این بقیه توی سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنید که نوتیفیکیشن براتون فعال بشه. آدرس سوشیال مدیا ما این زیر هست، اگر که با من آنها حال میکنید مخصوصا تو اینستاگرام میتونید که ما رو فالو کنید و حمایتمون کنید. در انتها امیدوارم از هر جای دنیا این ویدیو رو دیدید پر از آرامش و انرژی مثبت باشین، کلی آدم مشی دورتون پر کرده باشه، و در نهایت فیک نباشیم. شب و روز لاکچری برسه کن. خدا خدافظ.